لیکن به برادرهایی که از افغانستان هستند گفتنی هستیم که ای مردمی که به بالای شما همه دنیا هجوم کرد، ای مردم سربلند و عزتمندی که همه به بالای شما هجوم کرده ها شکست خورد و شرمنده‌وار رفت. تمام ابرمند و ابرقدرتمندترین این عالم از SSR گذشته شروع کرده، از امریکا و غرب امروزه در نزد شما بینیشان به خاک زده شد، خاکالود شدند، شرمنده‌وار شکست خوردند و اونها فرار کردند. نصیحت یک برادر کوچک شما همین است که خطاب یک برادر کوچک شما به شما همین است که به عقیده صحیح اهل سنت و الجماعه بازگردید. به عقیده صحیح اهل سنت و الجماعه که قرآن سنت با فهم سلف این امت است چنگ زنید. چقدر جوانها هستند، چقدر صادق هستند، مخلص هستند، اما میبینید که باز در عقیده غلط وجود داره. ما حالا نگفته ایستادیم، ما درباره صوفی، درباره رافضه گپ نمیزنیم، اینها رو ما کفار مشرکین میگوییم. ما درباره او برادرایی که ظاهرا اهل سنت هستند اما میبینی این صادق، این بهترین جوان، میبینی که دنبال مرجعه هست، دنبال سبحان الله عازری هست، دنبال جهمی است، دنبال مدخلی است. احتیاط باشین. قسم به الله این اگر همین مردم افغانستان، جوانهای افغانستان، جوانهای تاجیکستان اگر به توحید چنگ زنند، در بالای توحید جمع شوند، قسم به الله دنیا رو تغییر میدن. و بخصوص افغانستان اگر مردم افغانستان، جوانهای افغانستان اگر به عقیده صحیح چنگ بزنند و در همین عقیده زیاد باشند، تمام دنیا رو سبحان الله تغییر میدن. برای چی؟ برای آنکه مثل جوانهای افغانستان یگان جوانهای در این دنیا از امت اسلام اگر سومال نباشد و بعضی از دیگر منطقه نباشد، این چنین دور و دراز با کفار مشرکین جنگ نکرده است. این چنین دور و دراز با کفار مشرکین جنگ نکرده است. این چنین قوی، سخت، این چنین کفار مشرک را مثل افغان شناخته دیگر انسان ها کمتر میشناسند. اما مشکلی دیگر جو است. همین امت بزرگ را، همین جوانهای بزرگ افغانستانی که در اول اهل سنت بودند، این معروف است. خراسان وقتی که میگه این معروف است، اما عقیده جهمی ها به اینجا داخل شد. صوفی مشرک است، رافض مشرک است، ما به اینا کار نداریم، مشرکین کفار است. مشکلی همین است که بسیار آدم هایی که در بین بسیار بنام علما و دعوتگرانی که در بین جوانهای اهل سنت هستند و اهل سنت جوانها اینها را احترام میکنند، عقیدهشون عقیده اهل سنت نیست، در مسائل اصولی خراب است. تا زمانی که این جوانهای افغانستان اهل سنت و جماعت همین علما را کی بودنش را نفهمد و به علمای اهل سنت چنگ نزند، باور بکنید مشکلی افغانستان برطرف نمی شود. مشکلی افغانستان با این عبدالرحمن فاتحی مشرک آذری، با جماعت آذریش، با این انصاری مشرک سروری و با جماعت حزبی سروریش و با دیگر آذری ها حل نمی شود. زیرا که نتیجه جهمی عاقبتش باز خواری و زاری است. برای همین برادرای عزیز، ای برادران اهل سنت از افغانستان، به علمایی که در خودتون هستند، در خودی شما علمایی هستند که اهل سنت و جماعت هستند، به اونها چنگ بزنید و از علمایی که جهمی هستند و عقیده باطل در اصول دارند دور باشید و در همین عقیده ثابت باشید و دیگرها را جمع بکنید. در همین عقیده جوانها یک جا باشید. قسم به الله یک نصرت بزرگی را شما به این امت اسلام، افغانستان نه، به امت اسلام انشاءالله به دست شما میاد. الله سبحانه و تعالی شما را سبب میکند که در این امت
سربلند باشید و سبب سربلندی دیگر مردم باشید. بارک الله فیکم.